ظهور کامپیوترها آینده علم سینما رو به سمت دیجیتالی شدن سوق داد و باعث به وجود اومدن علوم جدیدی توی این عرصه شد. توی این ویدیو می‌خوایم نحوه ذخیره و نمایش داده‌های تصویری رو توی محیط دیجیتال بررسی بکنیم و هدفمون اینه که در پایان این ویدیو به درکی رسیده باشیم که توی ویدیوهای بعدی که می‌خوایم الگوریتم‌های فشرده‌سازی عکس و فیلم رو توی محیط دیجیتال بررسی کنیم، بدونیم که هر الگوریتم به چه نحوی داره روی کیفیت و حجم اطلاعات تصویری ما تأثیر میذاره و مناسب چه نوع پروژه یا سناریوییه. پس با من همراه باشید. همونطور که میدونید داده‌ها توی محیط دیجیتال به صورت باینری ذخیره میشن، یعنی کامپیوترهای ما فقط قادرن مقادیر 0 یا 1 رو بفهمن. اما چرا با وجود پیشرفت تکنولوژی ما هنوز نتونستیم به کامپیوترهایی دست پیدا بکنیم که اعدادی بیشتر از 1 رو متوجه بشن، مثل اعداد 2 یا حتی 3 4؟ خب اجازه بدید این موضوع رو یکم بیشتر بررسی بکنیم. کامپیوترهای ما برای ذخیره اعداد و انجام عملیات ریاضی از واحدهای خیلی کوچیکی به اسم میکروترانزیستور استفاده میکنن. توی کامپیوتر هر کدوم از ما میلیاردها میلیارد میکروترانزیستور وجود داره که اندازه اونا با واحد نانومتر اندازه گیری میشه. وجود ولتاژ توی هر کدوم از این میکروترانزیستورها باعث فعال شدن اون میکروترانزیستور میشه و عدم وجود ولتاژ توی هر کدوم از این میکروترانزیستورها باعث میشه که اون میکروترانزیستور تو حالت غیر فعال بمونه. ما برای درک سهولت این موضوع برای خودمون به میکروترانزیستورهای فعال عدد 1 رو افراز میکنیم و به میکروترانزیستورهای غیر فعال عدد 0 رو افراز میکنیم. پس در واقع عدد 1 و 0 به وجود یا عدم وجود ولتاژ توی هر کدوم از این ترانزیستورها اشاره داره و ما به هر کدوم از این اعداد 0 یا 1 بیت میگیم که مخفف باینری دیجیت هست. پس ما متوجه شدیم که ساده ترین واحد هر کامپیوتر دیجیتال بیت هست و ما برای انجام عملیات‌های ریاضی و ذخیره‌سازی اطلاعات و فایل‌های خودمون باید اول اونها رو به باینری تبدیل بکنیم. اما چجور میشه یک عکس رو به اعداد 0 و 1 تبدیل کرد؟ قطره قطره جمع گردد وانگهی دریا شود. بیایید از ساده ترین سناریوی ممکن شروع کنیم. فرض کنید عکسی که ما می‌خوایم توی سیستم خودمون ذخیره بکنیم یک عکس 120 پیکسلی هست که هر پیکسل اون فقط میتونه یا سفید یا سیاه باشه. توی این سناریو ما به سادگی میتونیم با افراز کردن هر پیکسل به یک بیت اطلاعات رنگی اون رو ذخیره بکنیم. برای مثال پیکسل هایی که رنگشون سفیده عدد 0 رو به اون اساین میکنیم و پیکسل هایی که رنگشون سیاهه عدد 1 رو به اون اساین میکنیم و با این کار ما میتونیم یک عکس سیاه و سفید 120 پیکسلی رو توی 120 بیت از حافظه کامپیوتر خودمون ذخیره بکنیم. اما توی مرحله بعد ما یک عکس 120 پیکسلی دیگه داریم که هر پیکسل اون میتونه به جای 2 مقدار 4 مقدار مختلف داشته باشه: سیاه، سفید و بین این دو رنگ خاکستری کم رنگ و خاکستری پر رنگ. توی این سناریو ما دیگه نمیتونیم اطلاعات هر پیکسل رو توی یک بیت ذخیره سازی بکنیم. با توجه به اینکه رنگ‌های ما از 2 به 4 افزایش پیدا کردن، ما برای ذخیره سازی هر پیکسل به 2 بیت نیاز داریم. برای مثال اگر هر 2 بیت ما 0 بودن، رنگ اون پیکسل سفید میشه. اگر هر 2 بیت ما 1 باشن، رنگ اون پیکسل مشکی میشه. اگر بیت اول 0، بیت دوم 1 باشه، ما به اون پیکسل خاکستری کم رنگ رو اساین میکنیم و اگر بیت اول ما 1 و بیت دوممون 0 باشه، ما به اون پیکسل خاکستری پر رنگ رو اساین میکنیم. توی این سناریو ما برای ذخیره سازی یک عکس 120 پیکسلی به 240 بیت از حافظه خودمون نیاز داریم. و توی سناریوی آخری که توی محیط سیاه و سفید اتفاق میفته، ما قصد داریم 3 بیت از حافظه خودمون رو به هر پیکسل اختصاص بدیم. با اختصاص دادن 3 بیت از حافظه، این دفعه ما میتونیم به جای 4 رنگ 8 رنگ مختلف رو توی هر پیکسل داشته باشیم که اون 8 رنگ سیاه، سفید و 6 نوع خاکستری مختلف هستن. پس ما متوجه شدیم که هرچی عکس ما تعداد رنگ‌های مختلف بیشتری داشته باشه، ما به تعداد بیت بیشتری توی حافظه خودمون برای ذخیره‌سازی اون عکس نیاز داریم. حالا از محیط سیاه و سفید خارج میشیم، اما قبل از اینکه وارد محیط رنگی بشیم خالی از لطف نیست که به این نکته اشاره بکنم که تو سال 1860 جیمز مکسول فیزیکدان اسکاتلندی با انجام آزمایشی ثابت کرد که تمامی رنگ‌هایی که ما انسان‌ها با چشممون قادر به دیدن اون هستیم رو میشه با ترکیب مختلفی از رنگ‌های قرمز، سبز و آبی به وجود آورد و هنوز هم از همون روش توی کامپیوترهای امروزی برای ذخیره و نمایش رنگ‌ها استفاده میشه. برای مثال توی یک عکس فول اچ دی با رزولوشن 1920 در 1080 ما به ازای هر پیکسل 24 بیت از حافظه خودمون رو برای ذخیره سازی رنگ اون پیکسل اختصاص میدیم. 8 بیت برای رنگ قرمز، 8 بیت برای رنگ سبز و 8 بیت برای رنگ آبی. و با توجه به مثالی که توی محیط سیاه و سفید زدیم، اینجا میتونیم متوجه بشیم که برای هر رنگ ما 256 حالت مختلف میتونیم داشته باشیم.
ما به این محیط رنگی میگیم محیط رنگی 8 بیت. یعنی برای هر رنگ قرمز، سبز و آبی ما 8 بیت از حافظه خودمون رو داریم اختصاص میدیم. پس در مجموع ما برای ذخیره‌سازی رنگ هر پیکسل به 24 بیت نیاز داریم. پس برای ذخیره‌سازی یک عکس فول اچ دی توی محیط 8 بیت ما تقریباً به 5.9 مگابایت نیاز داریم. و اگر همین عکس با رزولوشن 4K باشه ما به 25.3 مگابایت برای ذخیره‌سازی این تصویر توی سیستم خودمون نیاز داریم. ما در محیط رنگی 8 بیت با ترکیب مقادیر مختلف رنگ‌های قرمز، سبز و آبی قادریم 16 میلیون رنگ مختلف رو به وجود بیاریم. اما اگر بخوایم رنگ خودمون رو دقیق‌تر ثبت و ذخیره‌سازی بکنیم از محیط 8 بیت خارج میشیم و وارد محیط 10 بیت میشیم. توی محیط 10 بیت ما برای ثبت هر کدوم از این سه رنگ به جای 8 بیت 10 بیت از حافظه خودمون رو اختصاص میدیم. پس در مجموع به ازای هر پیکسل ما داریم 30 بیت از حافظه خودمون رو برای ثبت رنگ اون پیکسل اختصاص میدیم. توی این حالت ما به جای 16 میلیون رنگ مختلف قادریم بیش از 1 میلیارد رنگ متفاوت رو به وجود بیاریم. ولی به تبع اون ما توی محیط ذخیره‌سازی هم به بیت های بیشتری برای ثبت هر تصویر 10 بیت نیاز داریم. برای مثال برای ثبت یک تصویر 10 بیت فول اچ دی ما به 7.4 مگابایت و برای ثبت همون تصویر با رزولوشن 4K ما به 31.6 مگابایت از فضای حافظه خودمون نیاز داریم. اما یا سیستم رنگی 10 بیت دقیق ترین سیستم رنگیه که اون بیرون وجود داره؟ خیر. بعضی از دوربین‌های سینمایی امروزی قادر به ثبت رنگ 12 بیت و یا حتی 16 بیت هم هستند که باعث افزایش دامنه داینامیکی سنسور دوربین ما میشن و ما توی ویدیوهای بعد قصد داریم به اون بیشتر بپردازیم. توی این جدول هم میتونید مشاهده بکنید که با ثبت رنگ‌های 12 بیت و 16 بیت ما برای هر عکس فول اچ دی یا 4K به چند مگابایت از حافظه سیستم خودمون نیاز داریم. و همونطور که میدونید هر ویدیو از آرایه‌ای از تصاویر به وجود میاد. پس برای اینکه متوجه بشین که حجم ویدیوی شما توی هر کدوم از سیستم‌های رنگی و رزولوشن ها چقدر هست، فقط کافیه که اعداد این جدول رو ضرب در فریم ریت و مدت زمان ویدیو خودتون بکنید. برای مثال یک ویدیو با رزولوشن 4K توی محیط رنگی 12 بیت با فریم ریت 24 fps و با مدت زمان 10 ثانیه تقریباً حجمی برابر با 9.1 گیگابایت خواهد داشت. ولی ما خیلی وقتا در عمل متوجه میشیم که حجم فایل‌های ویدیویی ما خیلی کمتر از اون چیزیه که باید باشه. این به خاطر الگوریتم‌های فشرده‌سازیه که ما قصد داریم توی ویدیوهای بعد راجبشون به بحث و تبادل نظر بپردازیم. و توی پرانتز هم به این نکته اشاره میکنم که شما زمانی که دارید دوربین فیلمبرداری یا مانیتور کامپیوتر خودتون رو میخرید توی اطلاعات سنسور دوربین یا پنل مانیتور میتونید متوجه بشید که این مانیتور یا این سنسور دوربین قادر به ثبت یا نمایش رنگ‌های 10 بیت، 12 بیت یا 16 بیت هست و میتونه رنگ‌ها رو دقیق‌تر به ما نمایش بده یا فقط توی سیستم رنگی 8 بیت کار میکنه. پس اگر قصد دارید روی ویدیوهاتون تصحیح رنگ حرفه‌ای سینمایی انجام بدید و نمایش دقیق رنگ‌ها توسط مانیتور سیستمتون برای شما خیلی مهمه، حتما علاوه بر رزولوشن مانیتور به عمق رنگی هر پیکسل اون مانیتور هم توجه بکنید. مانیتورهایی که عمق رنگی بالاتری دارن هر پیکسلشون قادره تا رنگ دقیق‌تری از سبز، آبی و یا قرمز رو به ما نمایش بده و طبیعتاً قیمت بالاتری هم خواهند داشت. همین موضوع توی خرید دوربین و انتخاب سنسور مناسب برای فیلمبرداری هم صادقه. قطعاً سنسورهایی که عمق رنگی بیشتری دارن میتونن دامنه داینامیکی بیشتری رو هم برای ما تحت پوشش قرار بدن و رنگ‌های دقیق‌تری رو برای ما ثبت بکنن که این توی سینمای دیجیتال برای ما یک ضرورته. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. تا بعد.